نوار ریبان همین نواری که در بالای نرم افزار مشاهده می‌کنید. داره سربرگ‌هایی مثل تاسک، ریسورس، ریپورت، پروژکت، ویو و مثل این. اجازه بدین گزینه‌هایی که توی این سربرگ‌ها وجود داره رو به صورت کلی یک مروری بکنیم. اولین سربرگ فایله. در فایل شما همه اون چیزهایی که برای مدیریت فایلتون ازشون استفاده می‌کنید رو می‌تونید مشاهده بکنید. چیزهایی مثل نیو، اوپن و سیو و چیزهای بیشتر از اون برای مدیریت خاص یک برنامه زمانبندی. سربرگ بعدی تاسک یا وظیفه است. در اینجا همه عملگرهایی که مربوط به وظیفه هستن رو می‌تونید مشاهده بکنید. برای مثال در قسمت ویو شما می‌تونید لیستی از نماهایی که زیاد مورد استفاده هستن رو ببینید. در قسمت کلیپبورد می‌تونید وظایفتون رو کپی کنید یا کات بکنید، در جای مناسبش پیست کنید. در قسمت فونت میتونید رنگ و شکل و فونت یک وظیفه رو عوض بکنید. در قسمت اسکیجول که خیلی قسمت پر استفاده‌ای هست میتونید میزان پیشرفت رو تعریف بکنید، سطح وظیفه رو تغییر بدید با ایندنت و آدنت کردن و یا روابط بین وظایف رو ایجاد بکنید. در قسمت تاسک مهمترین کاری که میتونیم بکنیم تعیین روش زمانبندی هست که به شکل دستی یا خودکار باشه. در قسمت اینسرت میتونیم همه نهادهایی که به عنوان یک وظیفه، مایلستون یا سامری هستن رو اضافه بکنیم. در قسمت پراپرتیز جزئیاتی برای هر وظیفه وارد کنیم. در نهایت در قسمت ادیتینگ گزینه وجود داره به اسم اسکرول تو تاسک که هر وقت روی این کلیک بکنید اون وظیفه‌ای که توی جدول سمت چپ انتخاب شده در نمای گرافیکی سمت راست رو میتونید پیداش بکنید. سربرگ بعدی ریسورس یا منبع. در اینجا کلیه کامنت‌ها یا عملگرهایی که مربوط به یک منبع از هر نوعی هست رو میتونید مشاهده بکنید. ابتدا همون ویو مثل سربرگ قبلی، لیستی از نماهای پر استفاده رو میبینید. در قسمت اساینمنت شما گزینه‌هایی می‌بینید که فعالن. این گزینه‌ها بسته به اینکه شما توی کدوم نما باشین ممکن فعال یا غیر فعال باشه. مثلا نگاه بکنید در حالتی که من در نمای گانت هستم گزینه‌های اساین ریسورس روشن هستن یا ریسورس پول. در اینجا میتونیم منبع رو به یک وظیفه تخصیص بدیم. در صورتی که من یک نمای دیگه مثل ریسورس شیت رو انتخاب بکنم، نمایی که در اون ما منابع رو تعریف می‌کنیم، گزینه تخصیص منبع یا اساین ریسورسز خاموشه و عوضش دکمه اد ریسورس روشن شده. یعنی من میتونم اینجا منبعی رو تعریف بکنم. در قسمت پراپرتیز ما میتونیم اطلاعات جزئی هر منبع به صورت خاص در یک پنجره مجزایی وارد بکنیم و در نهایت در قسمت لول منابعی که دچار اضافه بار شدن رو میتونیم اصطلاحاً تصحیح بکنیم. سربرگ بعدی ریپورت یا گزارش است. در اینجا لیستی از گزارش‌هایی که مایکروسافت آماده کرده از پیش رو میتونید ببینید. با کلیک روی هر کدوم از اونها بر اساس اطلاعات پروژه‌تون یک گزارش آماده رو میتونید داشته باشید. در صورتی که بخواید از سرویس اکسل گزارش‌های متفاوت و گرافیکی بصری بهتری ببینید، از ویژوال ریپورتس میتونید استفاده کنید. سربرگ بعدی پروژکت یا پروژه است. در اینجا همه فعالیت‌هایی که مربوط به سطح پروژه هست رو میتونید ببینید. عملگرهای مثل تنظیم ساختار شکست پروژه، برای تعریف زمانهای کاری پروژه یا تنظیم خط مبنا یا بیسلاین. بذارین یک مروری بکنیم آیتم هایی که توی این سربرگ هست. ابتدا پروژکت اینفورمیشن هست که تو ویدیوهای بعدی در موردش صحبت می‌کنیم. اطلاعات خاص سطح پروژه رو میتونیم وارد بکنیم. در قسمت کاستوم فیلد میتونید فیلدهای جدید ایجاد بکنید، فیلدهایی که فراتر از فیلدهای بیلتین یا داخلی نرم افزار هستن. ارتباط بین پروژه ها میشه برقرار کرد. در چنج ورکینگ تایم میتونیم ساعت‌های کاری و غیر کاری پروژه رو به صورت خاص تعریف بکنیم و در نهایت قسمت اسکیجول شما میتونید خط مبنای بیسلاین رو برای طرح زمانبندی خودتون ذخیره بکنید. نمای بعدی ویو یا نما هست. در اینجا میتونید تعریف بکنید که چه قسمتی از برنامه زمانبندی خودتون رو می‌خواید ببینید یا بهتر بگم از چه بعد یا زاویه‌ای می‌خواید برنامه زمانبندی خودتون نگاه بکنید. نگاه بکنید الان تا اینجا نماهایی که مربوط به هر دسته هست رو کاملا مشخصه. قسمت تصفیوز یا نماهای سطح وظیفه است. اینجا میتونید نماهایی که پرکاربردن برای وظیفه مثل گانت چارت که شامل یک جدول و یک نمای گرافیکی در سمت راست است الان خالیه چون هیچی وارد نشده. تصفیوزش یا استفاده کارکرد هر کدوم از این وظایف و چیزهای از این دست. در قسمت ریسورس ویوز نماهای منابع هستند. تیم پلنر برای تخصیص منبع به تیم‌های کوچیک، ریسورس شیت برای تعریف اولیه منبع و ریسورس یوزیج برای مشاهده تخصیص‌های هر منبع. در قسمت دیتا شما میتونید جدول رو عوض بکنید، سورتش رو عوض بکنید بر اساس اون چیزی که می‌خواید یا فیلتر گروه بندی خاصی رو داشته باشین. گزینه هایلایت هم وجود داره.
اقلامی که توی جدول شما تو حالت خاصی هستن، ویژگی خاصی دارن، هایلایت میشن توسط این قسمت که شما این رو به صورت جدید توی این ورژن میبینید. قسمت اینتای پراجکت رو اگه کلیک بکنید، در صورتی که برنامه زمانی شما خیلی بزرگ باشه، این تایم اسکیل یا زمانبندی رو در نمای گرافیکی سمت راست اینقدر کوچیک میکنید که کل پروژه رو توی یک نما شما بتونید ببینید. در نهایت در این قسمت شما میتونید نماهای دیگه رو هم به نرم افزار اضافه کنید. روی دیتیل کلیک میکنم، همونطور که میبینید قسمت یا یک قاب در قسمت پایین نرم افزار اضافه میشه. این قاب به موازات پین یا قاب اصلی پروژه کار میکنه. مثلا اگه من روی یک تسک در اینجا کلیک بکنم، اطلاعات اون در این قسمت نمایش داده میشه. یعنی این قاب ها از هم مجزا نیستن، کاملا به هم متصل هستن که توی ویدیوهای بعدی ما بیشتر در مورد قابلیت های این قاب ها و همکاریشون با هم صحبت خواهیم کرد. در نهایت میریم به سربرگ فرمت یا قالب. اینجا شما میتونید قالب بندی و همه اطلاعات در مورد اون رو برای هر نما مشاهده بکنید. با انتخاب هر نما شما ممکنه توی قسمت فرمت چیزهای متفاوتی رو مشاهده کنید. مثلا در حالتی که من نمای گانت چارت رو انتخاب کردم، نمای پیش‌فرض نرم افزار هستش، اینجا میتونم این امکانات رو ببینم. مثلا میتونم کریتیکال تاسک رو یا تاسک های بحرانی رو به صورت مجزا نشون بدم، اسلک ها رو به شکل خاصی، میتونم فرمت های متفاوت رو، رنگ بندی های متفاوت رو استفاده بکنم. میتونم سطح پروژه رو به عنوان یک سطح اضافه بکنم، همونطور که اینجا اضافه میشه، یا سامری تاسک های پروژه، خلاصه وظیفه ها رو ببینم یا نبینم. این امکانات در سربرگ فرمت در نمای گانت چارت وجود داره. در صورتی که من یک نمای دیگر رو انتخاب بکنم، به سربرگ ویو میریم و تست یوزیج رو انتخاب میکنیم. حالا میریم به سربرگ فرمت. اگه اینجا نگاه کنید بالاش نوشته تست یوزیج تولز، ابزارهای قسمت کارکرد وظیفه رو شما میبینید. در اینجا در حالت قالب بندیش یا فرمتش میتونید چیزهای دیگه رو ببینیم کاملا متفاوت با فرمت قبلی. اینجا به صورت پیش‌فرض فقط ورک یا کار هر وظیفه رو در مقابلش تو این جدول نشون میده. در صورتی که شما بخواید هزینه اون رو ببینید، میتونید کاست رو کلیک بکنید و هزینه هر منبع رو هم در کنار ورکش یا کارش مشاهده بکنید. پس سربرگ فرمت یک سربرگ ثابت مثل اون سربرگ‌های قبلی نخواهد بود. خب الان وقتشه یه سری نکته‌ها رو در مورد ریبون با هم مرور بکنیم. چیزهایی مثل اینکه چطور میتونیم کاری بکنیم که کامنت‌های متفاوتی روی سربرگ ببینیم یا سربرگمون رو کوچیک بکنیم که فضای بیشتری برای کار داشته باشیم. اولین نکته در مورد کوچیک شدن پنجره است. در صورتی که مانیتور شما کوچیک باشه یا اینکه پنجره شما در حالت کوچیک‌تری قرار گرفته باشه، ریبون شما تغییر شکل میده. نگاه بکنید در اینجا در سربرگ تاسک قسمت اینزرت، در حالتی که پنجره در حالت بزرگ بود یا ماکسیمایز بود، شما میتونستید همه اینها رو به صورت مجزا کنار هم آیکون ها رو ببینید. ولی در اینجا چون من یه ذره پنجره رو کوچیک‌تر کردم، اینها در زیر مجموعه اینزرت قرار گرفتن. من یک بار دیگه پنجره بزرگ می‌کنم شما این قسمت رو ببینید. در قسمت اینزرت شما تاسک، مایلستون و سامری رو داشتین. بعد در حالتی کوچیک میشه اینها همشون جمع میشن تو زیر مجموعه اینزرت. این قابلیتیه که به صورت فلکسیبل ریبون رو کوچیک و بزرگ میکنه بسته به اندازه پنجره یا مانیتورتون. بذارید من پنجره دوباره به حالت قبل برگردونم. مسئله بعدی در مورد کوچیک کردن ریبونه. در صورتی که این ریبون جلو چشمتونه، شما میخواین تنها روی نما کار بکنید و کاری به ریبون نداری، میتونید ریبون رو مینیمایز بکنید. برای این کار روی یک این سربرگ ها رایت کلیک بکنید و کلاپس ریبون رو بزنید. در این حالت ریبون کوچیک میشه. برای برگردوندن اون میتونید رایت کلیک بکنید و اون تیک کلاپس ریبون رو بردارید. راه دیگه اینه که روی سربرگ دبل کلیک بکنید. روی یک سربرگ مثلا روی تاسک من دبل کلیک میکنم، همونطور که این سربرگ حذف میشه و با یک دبل کلیک دیگه برخواهد گشت. در این حالت همونطور که میبینید جای بیشتری برای کار دارین در صورتی که مانیتورتون کوچیک‌تره و یا میخواین بیشتر تمرکز بکنید. اگر نیاز به کامند خاصی داشتین کافیه که روی اون سربرگ کلیک بکنید، به صورت موقت این ریبون ظاهر میشه. شما میتونید آیکونتون رو کلیک بکنید و بعد اینکه برگردین به نما ریبون حذف میشه. خب من روی ریبون دبل کلیک کردم تا به حالت اولیه برگرده. شما میتونید از کیبورد هم برای عمل کردن یکی از این آیکون ها استفاده بکنید. برای این کار دکمه آلت رو از روی کامپیوترتون بزنید. همونطور که میبینید حروف مربوط به هر سربرگ در کنار اون قرار میگیره. مثلا من میخوام به سربرگ ریسورس برم، پس حرف یو رو میزنم. میخوام نمای تیم پلنر رو انتخاب بکنم، حرف پی رو میزنم. و اینجا در لیست نماها
یک بار دیگه پی رو میزنم تا تیم پلنر انتخاب بشه. الان نمای تیم پلنر بدون استفاده از موس توسط کیبورد یا شورتکات ها اومد. یه قسمتی در این بالا قرار داره که کویک اکسس تولبار اسمشه یا نوار دسترسی سریع. در اینجا شما آیکون هایی که براتون خیلی مورد استفاده هستن مثل ذخیره، برگشت به عقب یا ایجاد یک برنامه جدید در دسترستون هستن. در صورتی که خواستین تعداد دیگه هم به اون اضافه بکنید، روی این آیکون بغل کلیک بکنید. هر گزینه‌ای براتون لازمه فکر می‌کنید ازش استفاده بیشتری دارید، اون رو میتونید اضافه کنید. مثلا من اوپن رو اضافه میکنم تا این آیکون میاد و لازم شما مثلا به فایل و اوپن برید یه چیزی رو باز بکنید. از همینجا میتونید اینو کلیک بکنید و پنجره اوپن رو ببینید. پس ریبون یا نوار بالایی نرم افزار چیزیه که برای دسته‌بندی عملگرها به جای منوی قدیمی اومده. در ابتدا شاید یکم گیج کننده و پر از آیتم و آیکون بیاد، ولی هر چی بیشتر باهاش کار بکنید باش راحت‌تر میشین و میبینید که خیلی بهتر از اینه که شما در عمق پنجره‌ها و منوها دنبال یک عملگر خاص بگردید. برای اجرای آسان‌تر فعالیت‌ها مثل اینکه یه سامری تاسک رو نشون بدیم یا ندیم، به راحتی میتونید با یه تیک روی نوار ریبون کارتون رو انجام بدید. فقط رو در نظر بگیرید در صورتی که پنجره شما کوچکتر یا بزرگتر باشه ممکنه شکل ریبونتون متفاوت بشه.